امروز قراره بریم 4 تا از بهترین که نمیشه گفتش، 4 تا از معروفترین فست فودهای آمریکا رو با هم دیگه بریم یکی از غذاها، یکی از منوهای پرطرفدارش رو بگیریم، 3 تا چیزبرگرش رو بگیریم، با هم دیگه مقایسه کنیم قیمتش، کیفیتش و ببینیم که کدوم از همه بهتره. یه مهمون خیلی ویژه دارم که سورپرایز، اولین باره که من دارم یک ویدیو مشترک با یک یوتیوبر خفن میسازم. معرفی میکنم، کسی نیست جز پریسا. سلام بچه‌ها. خوش اومدی پریسا به ویدیو من. امیدوارم که دعوتم کردی به یه ویدیو خوشمزه. بچه امروز بخوره. قشنگ من گشنمم هست. من 2 روزه هیچی نخوردم. 2 روزه هیچی نخورده. همین الان ویدیو رو لایک کنید. توی کامنت هم اسم پریسا رو بنویسید اگه دوست دارید که بیشتر توی ویدیوها باشه و اینکه کلی قرار بتر کنیم. همین یوتیوب فارسی رو به آتیش بکشونیم. ما تازه از راه رسیدیم. من چرا انقدر برچه بوجه میکنم؟ پیش به سوی خوشمزگی. البته همچین فکر نکن خوشمزه است. اینجا همه فکر میکنن فست فوده، اینجا خیلی خوشمزه است در صورتی که آره ممکنه مثل ایران نباشه. مثلا من یادمه توی ترسیدم. منم ترسیدم. نی تو یارو همچین گازی داد. آره همچین گاز داد تو پارکینگ. کورکوپرم یه هوندا سیویک دیگه. چه انتظاری داری؟ هوندا سیویک عشق ماشین بازی و گاز دادن و اینا. دقیقا. برگری کجا خوب بود؟ میرفتی توی ایران؟ پاتوقت کجا بود؟ من هایدا رو خیلی دوست داشتم ولی برگری من فری کثیف رو خیلی دوست داشتم. به فری کثیف میدون نیلوفر اگه اشتباه نکنم. دقیقاً خیلی خوشمزه. اصلا فری کثیف که بحثش شده. حالا فری کثیف بنده خدا یه سری از بچه‌ها رفته بودن اونجا گفته بودن که ما می‌خوایم ساندویچ فری کثیف. به یارو خودش گفته بودن آقا فری کثیف همینجاست. خودش که دونستن که میدونه ولی خیلی بهش برخورده بوده یارو. چرا میگه فرید؟ خودت کثیفی برو فکاره. بچه‌ها من یه چیزی بهتون بگم. قبل از اینکه من از ایران بیام بیرون فکر می‌کردم که مکدونالد وای خوش به حال همه مکدونالد می‌خورم، ما تو ایران نداریم، من چقدر بدبختم نمیتونم مکدونالد بخورم. بعد که اومدم آمریکا نظر منه ها. به نظر من اگه از 10 تا فست فودی خوشمزه بخوای بذاری که اینجا واقعا من 0 میدم امتیاز بهش. امتیاز 0 بهش میدم. اگه یه روز زمانی شما اگه از ایران دارید میبینید مثل من میگفتید ای کاش منم اصلا خوشحال باش که نخوردیم ولی خوشمزه است لامصب. من نمیدونم چرا هر چی سمی و تاکسیک خوشمزه میشه. داستانش چیه پریسا؟ بابا جدیدن نونموناش خیلی بد شده. حالا بریم بگیریم ببینیم چطوریه. تست میکنیم ببینیم که چی داره. من میخوام که چیزبرگرش رو بگیرم که فکر میکنم میشه دیوز سینگل. Hi, how are you? Can I get a Dave's single, just a burger? Thank you. خب آوردش. خب بچه این پکیجیه که بهمون دادش. حالا چطوریه و اینا بعدن توش دیگه دیده نشود، باز نشود، دیده نشود تا بریم خونه. اما این مکدونالد خوشمزه‌ای که میگن اونوره. هم که داشتیم تعریف می‌کردیم میگفتیم. آره همونی که داشتیم میگفتیم لو لول ترین غذا رو داره ولی خداوکیلی دکوریشن رستورانش از بیرون خیلی خوشگله. اصلا مکدونالد میدونین که داستانش چیه؟ نه. میگن گلدن گیت بهش. نه بابا. یعنی دروازه طلایی. یکی از مکدونالد 24 ساعته فکر کنم همه‌شون 24 ساعته باشن مکدونالد. نه من در جریان نیستم. یه نکته رو من می‌خواستم بگم بزرگترین مکدونالد دنیا همینجاست. اگر خواستید توی کامنت‌ها بگید چون خیلی باحاله، واقعا بزرگترینه دیگه توی اورلندو. Hey, how are you? Can I get a cheeseburger? Just a burger. That's it. میدونی قیمت چقدر شد؟ $2.34 $2.34 خدا به دادمون برسه. Can I add something else? Can I get a quarter pounder? دارم ولخرجی میکنم بعضیا.
دست فوردی داشتی میگرفتی؟ بابا آخه چیز برگرش وقتی 2.34 سنته پریزا فکر کنم بهمون هیچی نمیده. اینقدر مثلا چیز برگر فکر کنم نون و پنیره. دقیقاً. گوشتم ندارم. Thank you so much. خب میاد بغل چیز برگر خیلی سریع داد خدایی. آره این راست میگه. اینو من 10 میدم. اصلا از نظر سرعت و اینا واقعا میشه. تازه من یکیشو دیر سفارش دادم. آره در پنجره بعدیه. سلواش محمدی. Thank you so much. Welcome, whenever you're ready. Hello, do you have a cheeseburger here? Yes, we do. Would you like it with bacon or without bacon? Without bacon, with cheese. Alrighty, it's going to be $7.45. I'll be happy to help you at the window. Thank you so much. Maybe two. Alright, thank you so much. خب اینم برگر بعدی. به به. برو بریم که تستش کنیم. بذار اونجا. از اینجا یه تقلب بکنیم. به برو بریم. بالاخره برگشتیم بالاخره جای خوشمزه نه؟ لحظه موعود رسید. لحظه موعود. بریم امتحان کنیم ببینیم فست فودای آمریکا کدومش خفن تره، کدومش خوشمزه تره. اول کدومو بریم؟ مکدونالد. میگن مکدونالد اتاق فرمان. میگن همیشه میگن اون قورباغه زشته، نمیدونم اون کار سخت‌تر رو اول بکنه. الان این حکم اون چیزا رو داره بر من. خب مکدونالد اگه یادت باشه 2 تا گرفتیم. یکی چیزبرگر گرفتیم که دو چقدر بود؟ 2.35 2.45 اینا بود. یه دونه هم کوارتر پاندرشو گرفتیم که حدوداً $6 بود، یعنی این دوتا. آقا این کوارتر پاندر مکدونالد خدای چی داره؟ خیارشور و پیاز و سس و همین. این 6.75 این ستی که میبینی و چیزبرگر 2.75. هیچی نداره. نگاه کن خاک تو سرش. هیچی نداره. اول کدومو بریم؟ فکر کنم اون 2 خورده‌ایه رو خدا وکیلی هیچی نداره. خودشون خجالت چیزبرگره هیچی نداره. یعنی یه نونه و یه گوشت. احساس میکنم سس و اینجوری یه ذره پنیر از کنار خیارشور هم یه ذره رد شده. بخوریم. نمره بدین اگه ابتدا. خدایی هیچی نداره. من واقعا به این یک بیشتر نمیتونم بدم. من خدا وکیلی کتلت آدم بپزه تو خونه از این خوشمزه تره. موافقم. من به این امتیاز 1 میدم که فکر کنم امتیاز مناسبی باشه براش. آره. نه؟ تو چند میدی؟ من چون چیزبرگر مکدونالد دوستم 2 بهش میدم. چیزبرگر مکدونالد دوست داری؟ پس یه نفر هستش که واقعا طرفدارشه. بعدن یه مصاحبه اختصاصی با شما می‌کنین دقیقاً چی شد دوست آره چی شو دوست داری؟ اون چیزو به من شما نشان بده. بریم سراغ بعدی. بریم کوارتر پاندر مکدونالد. بریم. خیلی تفاوت هست. تفاوت می‌بینی؟ آره. تفاوتش فقط یه ذره از کنار پیاز رد شده به نظر من. نونش بهتره از نظر من. گوشتش هم طعم‌دارتره. آره. گوشتش من خدا وکیلی اصلا راضی نمیشم ازش، یعنی نمیارزه پولی که تو داری میدی. حالا من واقعا توی مکدونالد امروز قرار بود فقط چیزبرگرش رو بریم بررسی کنیم و یا نه منوی بیگ مکش رو انصافا دوست دارم، ولی این از 10 اگه من میخوام بهش نمره بدم واقعا 2 هم زیادشه. میدونی چی میگم؟ دقیقاً. تو چند میدی نمره؟ منم به این 2 میدم. دقیقاً موافقم. اون همه خوشمزه اونجا وایساده. دیگه اولیش گفتیم با مک شروع کنیم. درسته. فست فود بعدی آربیز. یه دونه برگر آربیز بود $7.65. یعنی خب قیمتش نسبت به مکدونالد $2.5 $7 خیلی زیاده، ولی خب حالا باید ببینیم. به زور جواب میده. 2 تا هم سس گذاشته برامون. مکدونالد کوفتم نذاشته بود. مکدونالد دستمال کاغذی برامون گذاشته بود. اینو بهش گفتم میشه سس بذاری برامون، گفت سس گذاشتم برات. یعنی تو بگی نگی ما برات گذاشتیم. آنباکسینگ آربیز. به اینجاش خراب کرده دیگه، کاغذی شده. ما طول کشید. اینجا یه دونه امتیاز منفی اینجا میگیره
ولی خب به غیر از اون کاغذه واقعا رخش خوبه. بابا خیلی کلاس خیلی فرق داره. دهنم آب افتاد از من دیدم قیافشو. کاهو گذاشته، پیاز گذاشته، گوجه گذاشته، گوشت برگرش خیلی بزرگه و حالا بریم ترای کنیم ببینیم چیه. خیلی فرق داره ظاهرا که خیلیه. اول یه دونه گاز میزنم بدون سس، ولی من خداوکی برگر رو بدون سس کچاپ اصلا نمیتونم بخورم. اوکی بریم. خداوکی خیلی بهتره. خیلی. یعنی طعم گوشت رو دیگه واقعا حس میکنی. اون مکدونالد که خوردیم واقعا هیچ طعمی نمیداد از گوشت. دقیقاً یه چیزی که خیلی من گاز زدم متوجه شدم گوشتش تازه است. آره اتفاقا هم دقیقاً شعاری هم که داد وقتی برگر داشتیم میگرفتیم این بود که گفتش که الان برگر تازه رو بهتون میدیم. یعنی همون موقع داشت من متوجه نشدم. آره فقط یه چیزی که من خیلی دوست ندارم ازش یکی پیاز داشتن. پیاز قرمز واقعا دوست ندارم من تو برگر. یکی این. خب من نمیذارم بابت پیاز بخواد به این پوینت منفی بده چون دومین مال بابامه اینجا. مال باباته. نه تو میتونی بگی که نده برای من پیاز نذار. از تو پرسید گفت همه چی بذارم لاش؟ گفتی که آره میتونستی بگی که پیاز نمیذارم. چیز بعدی هم که دوست ندارم گوشتش خیلی خامه. خدایی نگاه کن. آره اینو یعنی من خودم اینو دوست ندارم و واقعا هم میشه امتیاز کم کرد. آره برای کسی که دوست نداره. یه گاز دیگه میزنیم. بچه جاتون خالی؟ البته من خودم هم خوشم نمیاد طعم گوشت اونجوری بزنه ولی نمیدونم. بهار به نظر تو خیلی خامی چیز به چشم خورد؟ بد بود یعنی؟ اوکی بذار من ببینم با سس نظر بدم. من با این نظر انگار اختلاف نظر دارم. اینه که جذاب میکنه موضوع رو. دقیقاً همینه دیگه اختلاف نظر. بعد میدونی اون وقتی گاز میزنی اون طعم خامی که میاد تو دهنه من اونو دوست ندارم. یه ذره مزه زخم میداد ولی خب از مکدونالد که خیلی بهتر بود اوورالی. میدونی چی میگم؟ مکدونالد بهتره ولی تو هم حال نکردی نه؟ نه خدا وکیلی. خب پس من فقط نیستم حال نکردم. برای همینم بود سرش خلوت بود دیگه اگه راستشو بخوای. نه من شاید چون استیک و مدیوم استیکم مدیوم میخورم. تو مگه مدیوم نمیخوری؟ آخه این استیک نیستش که باشه. پریسا این برگره. من 10 میدم. من اینکه 10 میدی؟ الکی هم مخالفت کرده. حالا بقیه دو تا دیگه هم مونده. اونا رو تیست کن بعد نمره بده. من 8 میدم به این. نمیخوای الان نمره بدی؟ من نمره به این 6 میدم خدا وکیلی. 6 کافیشه. جدی خامیش؟ نظرت زیره داره؟ خیلی. جدی؟ آره جدی. اینا رو میذارم تو ویدیو. جدی اینطوری کله رو بردی پایین کات نمیخوره ویدیو. اصلا قشنگیش اینه که ما ریالیتی شو قراره باشه. یعنی سعی میکنیم کات کمتر بزنیم. اونم میذاریم برای بچه اگه حال میکنید از این ویدیو بیشتر ببینید همین الان ویدیو رو لایک کنید. توی کامنت هم اسم پریسا رو بیاید بنویسید برام که اگه دوست بیشتر تو ویدیو باشه چنلش هم اگه دوست داشتین برید سابسکرایب کنید و چنل من هم اگه سابسکرایب نکنید همین الان سابسکرایب کنید تا از این ویدیوها بیشتر براتون بسازم. قشنگ رامین خوراکش این سبک ویدیو هست و میخواد ادامه خوراکمه. حالا یه سالی من نبودم توی یوتیوب نبودم درگیر مشغله زندگی و اینا ولی پرقدرت برگشت. یعنی برگشت گفت که میتونم بگم چی گفتی؟ گفت من در نمیزنم با لگد میام نه نمیتونستی کاتش میکنم اینو. خب اتاق فرمان چی داری برامون؟ وندیز خوبه. خب ببین برنامه این بود که فقط چیزبرگر بررسی کنیم یعنی امروز فقط این منو بود. فقط چیزبرگر را داریم با هم چیز میکنیم. خب چند بود این قیمتش؟ فکر میکنم حدود $6 بود. 6 و مثلا 56 6 و 70 اینا. خب این نمای نزدیکه واقعا لوگو داره و اینا آلومینیوم داره. خب این فکر کنم در سطح همون آربیز کار کرده یه ذره با کلاستر و اینا. خدا وکیلی ببین شما هنر رو. آره واقعا این هنره این آرت
اینا هیچ کدوم کات نمیشه، اینا همش میره توی یوتیوب. این ببین خدا که این هنره، این یه آرت خودش، آرتی به نام آشپزی. خیارشور، پیاز، گوجه، پنیر، مثلا این آب شدن و ترکیب شدن اینا همه با هم دهنم آب افتاد. انگار ویندیز هم مال بابای ویندیز من سهامدارشم. اون یکی بابای من بود، اصلا حرفشو نزن. همچین تعریف میکنه. بده بخوریم ببینیم چه مزه. خدا الان من میتونم نخورده بهتون بگم رقابت سنگین بین این و برگر کینگ. ببین من چیزی که دوست دارم نخورده میگم، گوشتش متناسب سایزش، خیلی کلوف نیست. بعد اون پنیر و کاهو و گوجه و اینا همش رو هم میکس شده، این میکسشو من دوست دارم. بریم. بعد یه سال شما با این پیاز سفیده مشکل نداری، نه فقط با پیاز قرمز مشکل داشتی. خدا وکیلی خیلی خوشمزه تر آربیزه. با این که سرد شده من بیشتر دوست دارم. نرمتر و پخته تر و اینکه گوشتش به نظر من اندازه است، نه زیاده که بوی زخم و خامیش به چشم بیاد، نه کمه مثل مکدونالد که مثلا میگی خب چی خوردم. طعم گوشتم حس میکنه آدم به نظر من. موافقم. آها برای رکورد میگی؟ من دارم میخورم. من برام نمیشناسه منو هنوز که هرچی میگی من کات نمیزنم میذارم. یه کلوزاپ الان باید از صورتش برم. وای شکم هم صدا میده. خوبه میکروفونم گیره. چند میدی امتیاز؟ به این 9 میدم. 9 میدی؟ من هنوز فکر میکنم برگر کینگ بهتره. یعنی از آربیز بیشتر دادی؟ با اینکه آربیز رو خیلی دوست داشتی و طرفدارش بودی به این 9 دادی؟ آره. من به آربیز 6 داده بودم. آره. به این مثلا 8 میدم، شاید هم 9 هم میشه داد. 9 میدم بهش. پس تا الان که قهرمان ما وندیز بوده، بی خودی نیستش که من هر روز میرم وندیز، هر کی هم که اطرافمه میگم برید وندیز فست فود، اگه میخواید برید جانک فود بخورید برید وندیز حداقل. یه طعم گوشت رو حس میکنی، فست فود هم خوشمزه هم از خدا وکیل. آخریش چیه؟ برگر کینگ. برگر کینگ. خدا وکیلی شما ببین عظمت برگر رو، مثلا سنگینه، سایزش رو ببین. خدا وکیلی تو عظمت برگر رو ببین چقدر سنگینه. یعنی قشنگ میخوای بگی خودت وزن کن، وزنش رو ببین. راست میگه بچه‌ها. خدایی هنره این. یه 500 کیلویی هست. آره ایشالله اگه دنبال این هستی که وزن تو ببری بالا، همین هر روز ووپر برای تجویز میکنم، هر روز ووپر بزن برگر کینگ با چیز تضمین شده. من خودم یه 7-8 کیلو اضافه وزنم به خاطر همین ووپره. خب حالا آنباکسش. خدا وکیلی سایز برگر رو ببین، مقایسه کن خودت. یعنی به نظر من برگر کینگ تنها برگریه که خود برگرش با عکسی که اونجا ارائه میدن یکیه. حالا کاهو ماهوش خیلی فنش نیستم، این مثلا این کاهوه چرا؟ زیاد فنش نیستم، ولی گوشت موشتش و اینا باحاله. پریسا فکر کنم دلش آب افتاد، از اون بعد بهارم خیلی مثل که دلش آب افتاده، هیچی نمیگه، اینطوری سکوت کرده، اینطوری خیره شده به برگر. بریم سراغ آخری و معلوم میشه که قهرمان بازی کیه. من میگم اینه یا وندیزه. حالا امتحان کنیم ببینیم کدومه. بزن. بریم. طعم پنیرش رو خیلی دوست دارم. مثلا سخت شد. این طعم میکس پنیر و کاهو و خیارشور خیلی میکس خوبیه. خیلی سخت شد. جفتش خوشمزه است. جفتش خوبه. اصلا برگر کینگ به گریل کردنش معروفه، یعنی ادعا میکنن که ما گریلمون خفنه. من رتبه 1 میدم به برگر کینگ. من بین وندیز و این همیشه وندیز رو ترای میکردم، امتحان میکردم، ولی الان بدون سس زدن این واقعا خیلی خوشمزه. آره.
منم رتبه 1 میدم بهش. حقیقتو گفتی. توی فست فودا احتمالاً نمره 10 رو بهش میدم و فکر میکنم قهرمان بازیه. تو چی؟ تو هم برگر کینگ. پس آقا اومدید آمریکا خواستید فست فود بزنید برید برگر کینگ. فقط برگر کینگ. و قیمتش هم خوب بود. آخه مثلا $6 $7. نه من فکر کنم 2 تا ستشو با هم خریدیم $20. آره تازه با یعنی هر ستمون $10 با نوشابه و سیب زمینی. درسته. خیلی قیمتش خوب بود. خیلی قیمتش. خیلی خوشمزه، تازه، اصلا همه طعماش انگار اون بهترین ساندویچی که خودت واسه خودت میتونی مثلا دقیقاً موافقم. خلاصه بچه‌ها این بود ویدیومون. همراه ما باشید. لایک ویدیو، سابسکرایب و کامنت یادتون نره. زنگوله‌رم بزنید. خیلی مخلصیم. تا ویدیوهای بعدی. خداحافظ. ماچ بهتون. من میخورم. قرمز رو بزنم.